از انواع جالب رژیم‌های فستینگ 5-2 هست و به جای اینکه ما اون فستینگمون رو در طول روز تقسیم کنیم میایم در طول هفته تقسیم می‌کنیم. یعنی 5 روز هفته رو ما رژیم غذایی عادی داریم و 2 روز رو میایم رژیم غذایی زیر 500 کالری می‌خوریم. تو این ویدیو علاوه بر اینکه قواعد کلیش رو با هم بررسی می‌کنیم، میزان اثری که بر کاهش وزن میذاره رو با هم بررسی می‌کنیم، فوایدی که برای قسمت‌های مختلف بدن داره رو با هم مرور می‌کنیم و از اون طرف میگیم برای چه کسانی این رژیم خوب نیست و اون 2 روزی که فستینگ باید باشیم چه غذاهایی باید بخوریم. خب رژیم فستینگ 5-2 اولین بار توسط یه روزنامه‌نگار انگلیسی به نام مایکل موزلی خیلی محبوب شد و قواعد کلیش هم این هست که من 5 روز هفته رو رژیم غذایی عادیم بدون هیچ محدودیتی رعایت میکنم و 2 روز رو میام غذامو میکنم زیر 500 کالری که تقریبا میشه زیر 1/4 نیازهای عادی یک فرد انجام میدم که در طول هفته وقتی حساب میکنه خب کالری کلی کاهش پیدا میکنه و منجر به کاهش وزن میشه. یکم جلوتر هم که رفتن اومدن انواع دیگه مثل فستینگ 3-4 یعنی 3 روز فستینگ و 4 روز غذا خوردن هم بهش اضافه کردن. در مورد اثراتی که این رژیم بر کاهش وزن میذاره، اول از همه باید دقت کنید که میزان کاهش وزنی که این رژیم میده نسبت به یک رژیم کاهش وزن عادی مقدار بیشتری نیست، بلکه مقدار برابری. فقط گفتیم این رژیم کمی کاربردی تره و از اون طرف مقدار چربی بیشتری ما از دست میدیم. این رژیم اگه خوب رعایت بشه حتی باعث کاهش چربی‌های شکمی هم میشه. فقط باید دقت کنید اون 5 روزی که ما رژیم نیستیم و رژیم عادی هستیم باید حتما یک رژیم عادی رو رعایت کنیم. نباید بیایم اون جبران اون 2 روزی که غذا نمیخوردیم رو بکنیم و مقدار بیشتری بخوریم. خب این باز میشه همون دیگه، فرقی نمیکنه. و بهترین نوع حالت این رژیم هم زمانی است که با ورزش به خصوص ورزش‌های استقامتی همراه میشه. از فواید این رژیم بخوایم بگیم شاید محبوب ترینش کاربردی بودن اون رژیمه. به خاطر اینکه 5 روز هفته رو فرد رژیم غذایی عادی خودش رو داره، یعنی بدون هیچ دست زدنی، بدون اینکه صبحانه یا نهارش رو بخواد دست بزنه و فقط 2 روز هست که خب رژیم میره و فستینگ میره و این برای خیلی‌ها کاربردی است. از طرف دیگه دیدن تو 3 ماهه میتونه کاهش وزن 5 کیلویی بده و از این 5 کیلو حتی 3.5 کیلوش چربی باشه که میزان قابل توجهی هست. سطح لپتین و CRP که 2 تا فاکتور التهابی هستن رو به مقدار زیادی کم میکنه که همه اینها وقتی در مجموع با هم حساب میکنید ببینید که میزان التهاب در بدن رو به میزان قابل توجهی کم میکنه که یکی از فواید خیلی خوب این رژیم هست. خب تو این رژیم اون 2 روزی که قراره زیر 500 کالری بخوریم چه غذاهایی باید بخوریم؟ خب همونجوری گفتیم باید زیر 500 کالری باشه و این 500 کالری هم مقدار زیادی نیست، بس باید درست خرجش کنیم. یکی از اون غذایی که خیلی خوب هست تو این روزا بخوریم و خب سیری ما رو افزایش میده سبزیجات. ما انواع سبزیجات به خصوص سبزیجات غیر نشاسته‌ای مثل انواع سالادها رو میتونیم قرار بدیم بدون اینکه مقدار زیادی کالری دریافت کنیم و سیرمون هم بشه. دومین کاری که باید بکنیم باید پروتئین بیشتری بخوریم، مثل تخم مرغ آبپز، مثل فیله مرغ، مثل ماهی کبابی بدون نون که کمک کنه ما پروتئین خوبی دریافت کنیم. از طرفی اگه می‌خوایم غلات و این مواد غذایی بخوریم باز سعی کنیم تا جایی که میشه سمت سوپ بریم، چون سوپ‌ها هم احساس سیری بیشتری دارن هم نسبت به خب مواد غذایی که سوپ نیستن خب کالری کمتری دارن. یعنی مثلا یکم سوپ برنج نسبت به خب برنج عادی هم حجم بیشتری داره، هم سیری بیشتری داره، هم به نسبت کالری کمتری داره. و این سری مواد غذایی که گفتیم آزاده مثل چای، دمنوش، قهوه و کلا نوشیدنی‌های بدون کالری مثل آب گازدار هم توی رژیم شما میتونید بیشتر استفاده کنید. خب فستینگ 5 رو چه کسانی نباید رعایت کنن؟ اول از همه میشه خانم‌های باردار و شیرده، دوم کسانی که مشکلات قند خون دارن و قندشون در نوسانه، سوم کسانی که مشکلات باروری دارن و تحت درمان هستن، اینها نباید این رژیم استفاده کنن. علاوه بر اون کسانی که خب مشکلات چرخه قاعدگی دارن اونها هم نباید این رژیم استفاده کنن چون میتونه تاثیرگذار باشه. فقط دقت کنید این رژیم به طور معمول در مردها بهتر جواب میده، نه که در خانم‌ها جواب نده، ولی دیدم میزان کاهش وزنی که در آقایون میده نسبت به خانم‌ها بیشتر. امیدوارم مطالبی که گفته شد به درتون خورده باشه و تونسته باشید یه آشنایی کلی با رژیم فستینگ 5 داشته باشید.